به نظرتون مدرسه واقعاً برای بچه‌ها نیازه؟ لازمه همه بچه‌ها برن مدرسه؟ من تو این ویدیو میخوام در مورد موضوع درس و مدرسه صحبت بکنم. خوشحال میشم که با من همراه باشید. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. میخوایم در مورد موضوع مهمی با هم صحبت بکنیم. من میخوام تو این ویدیو مزایا و معایب مدارس رو در کل جهان، یعنی طبق تحقیقات جهانی بگم خدمتتون و شما تو هر کشوری که هستید ببینید که آیا نیاز هست بچه‌تون مدرسه بره یا طبق یه عرف یا عادت قدیمی داریم این کار رو انجام میدیم. من 10 مورد از معایب و ایرادهای مدارس رو میگم خدمتتون و بعد 6-7 مورد از مزایا و خوبی‌های مدارس رو. اولین مورد اینه که توی همه مدرسه‌ها در تمام دنیا آموزش‌های یکسانه و عدم تنوع در روش تدریس داریم. این دو تا مشکل رو به همراه داره. وقتی ما به توانایی‌ها و استعدادهای بچه‌ها توجه نمی‌کنیم و با توجه به استعداد هر بچه‌ای بهش آموزش نمیدیم، به احتمال زیاد داریم در اون دلزدگی ایجاد می‌کنیم. ضمن اینکه خلاقیت رو از بین میبریم. بچه‌ها هر کدومشون به یک نحوه‌ای میتونن سیگنال‌های آموزشی رو از محیط بگیرن. بعضیا از چشمشون بیشتر استفاده میکنن، بعضیا از گوش، بعضیا لامسه هستن یا بعضیا حسی. ولی در مدارس در تمام دنیا داره از یک روش یکسان استفاده میشه برای آموزش ها. پس میبینیم که خلاقیت اولین چیزی هستش که نشونه میره توی اکثر مدارس و خیلی در این زمینه مانوری نمیدن مدارس ما. مورد دوم فشارهای آموزشی هستش که در تمام دنیا در تمام مدارس به تعدادی از بچه‌ها وارد میشه. یعنی به خاطر گرفتن نمرات بالا یا تکالیف و هومورک زیاد یا امتحانات زیاد که در بعضی مدارس مخصوصا مدارس خاص که بچه‌های باهوشتری اونجا هستن این اتفاق میفته و این میتونه احساس خستگی و فشار روانی در بچه‌ها ایجاد بکنه. یکی دیگه از ایرادهای مدارس برچسب‌های تحصیلیه. مثلا به یه بچه میگیم ضعیف، به یه بچه میگیم قوی، یا خودش توی کلاس متوجه میشه که اوکی من A+ نشدم، دوستم مثلا A+ و من مثلا C ام یا D ام. پس خودش رو ضعیف و قوی یا مثلا اینکه من نمره تاپ گرفتم یا نگرفتم. این برچسب‌ها رو مدرسه به ما میزنه و خودمون هم متوجه اینها میشیم. مورد بعدی عدم آموزش مهارت‌های اجتماعی هست. مهارت‌های بین فردی، مهارت‌های ارتباطی، همدلی کردن، درک کردن، مهارت تصمیم گیری، مهارت‌های خیلی کاربردی هستند که بهتره توی مدارس آموزش داده بشه. خیلی از کشورهای پیشرفته هم خیلی روی مهارت‌های اجتماعی مانور نمیدن. اگه فرزند شما مدرسه‌ای میره که تمرکزشون رو آموزش این مهارت‌ها هست، حتما مدرسه بهتریه نسبت به مدارس دیگه. مورد بعدی عدم حمایت عاطفی و اجتماعی هست. یعنی یک فضای دوستانه‌ای اکثر مدارس ندارن. اینکه مدیر با بچه‌ها دوست باشه یا معلم یه ارتباط عاطفی خوبی ایجاد بکنه، خیلی مدارس تو این فاز به اصطلاح اتمسفر نیستن و بچه‌ها احساس تنهایی و گاهی وقتا احساس عدم امنیت میکنن. یعنی میبینیم دانش آموزی 3 سال، 5 سال یا 10 سال میره مدرسه و خیلی خودش رو با اون فضا دوست و رفیق و عجین نمیدونه. مورد بعدی متاسفانه خشونت و رفتارهای نامناسب بعضی بچه‌ها نسبت به بچه‌های دیگه هست. احتمالاً بچه‌هایی که در این زمینه آسیب می‌بینن بچه‌های آرومی هستن یا بچه‌های خجالتی هستن که مورد به اصطلاح بولی کردن قرار می‌گیرن. یه تعدادی از بچه‌ها زور میگن، اذیت می‌کنن و این بچه‌ها مورد آسیب‌های روحی قرار می‌گیرن. و مورد هفتم نقص در زیرساخت‌های آموزشی هستش. یعنی تکنولوژی آموزش. چقدر خوبه که بچه شما تو مدرسه‌ای باشه که از تخته هوشمند استفاده بشه، تبلت یا لپتاپ بتونه ببره. تو بعضی از کلاس‌های درسی فیلمی پخش بشه، تو بعضی از کلاس‌های درسی تصویری نشون داده بشه یا با اپ‌ها و اپلیکیشن‌های آنلاین بعضی از امتحان‌ها از بچه‌ها گرفته بشه یا امتحان‌ها به روش‌های مختلف باشه. مثلا یه امتحانی 4 جوابی باشه، بعضی از امتحان‌ها جواب‌های خالی داشته باشه، بعضی از امتحان‌ها سوال‌های کوتاه، پاسخ‌های کوتاه باشه، بعضی‌ها تشریحی باشه. ولی در بیشتر مدارس آزمون‌ها و البته تکنولوژی آموزشی پیشرفته استفاده نمیشه. وقتی تکنولوژی آموزشی توی مدارس استفاده میشه، موضوع آموزش برای بچه‌ها خیلی جذاب میشه و درش خلاقیت هم حتما وجود داره.
مورد هشتم عدم هماهنگی بین مدرسه و خونه هستش. یعنی آموزش‌های متفاوتی که توی خونه ما داده میشه با اون چیزی که توی مدرسه گفته میشه. معمولا تو 2 تا زمینه هست. یه سری آموزش‌ها بحث ارزش‌ها هست یا باورهای دینی. مثلا اگه بچه‌مون رو داریم توی مدرسه مذهبی میذاریم، هر جای دنیا که هستیم این مدارس وجود دارن و اونجا دارن این ارزش‌ها رو متفاوت با اون چیزی که توی خونه ما هستش میگن. حالا حتی شاید تو خونه ما به عنوان ضد ارزش هستش. این تفاوت آموزش‌ها یه ذره گیج کننده است. یه سری آموزش‌های روتین، مثلا شاید تو درس اجتماعی به بچه ما دارن در مورد برنامه‌ریزی یا طبقه بندی یا روتین داشتن صحبت میکنن و اصلا همچین چیزی تو خونه ما مرسوم نیستش. این یه تضاد و تعارضی توی بچه‌ها ایجاد میکنه. مورد نهم آسیب‌های روانی و عاطفی هست. موضوع خیلی مهمی هستش. 2 تا لاین داره. یکی فشارهای درسی و اجتماعی هستش که به بچه‌ها میاد و باعث اضطراب و افسردگی میتونه حتی توی بچه‌ها بشه. یعنی اینکه بچه فلان فامیل یا فلان دوست تونست موفق بشه یا تونست تو امتحان ورودی اون مدرسه بره یا نمرش تاپه و من نیستم. پس میشه مقایسه خود دانش آموز باشه یا مقایسه که توی خونه صورت میگیره یا بحث مدارس، خصوصا مدارس خاص اگه بچه‌های شما میرن. و لاین بعدیش میشه قسمتی که بچه احساس میکنه که موفق نیست. اگر موفق نباشه عدم خودباوری ایجاد میشه. خیلی مراجعه دارم که آدم‌های موفقی هستن ولی اصلا خودشون آدم موفقی نمیدونن و احساس خوشبختی و خوشحالی ندارن امروز توی زندگی، به خاطر اینکه در دوره تحصیل یک دانش آموز متوسط یا حتی گاهی وقتا ضعیف بودن و این پیام بهشون داده شده از طریق خانواده یا مدرسه که تو هیچ توانایی نداری، در صورتی که اون آدم امروز یه آدم موفقی تو هر حیطه میتونه باشه. مورد آخر ساعت شروع مدارس هست. بعضی از مدارس تو تمام دنیا می اتفاق میفته که خیلی صبح زود شروع میشن و این مجبور میکنه پدر و مادری که بچه‌ها رو زود از خواب بیدار بکنن و به مرور زمان دلزدگی در بچه‌ها ایجاد میکنه. همراه من باشید تا قسمت دوم ویدیو از مزایا و خوبی‌های مدارس هم بگم. قبل از اینکه ادامه ویدیو رو بگم 2 تا موضوع رو خیلی کوتاه میگم خدمتتون. یکی اینکه اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید و فکر میکنید میتونه مفید باشه برای بقیه، لایک و کامنت شما طبق الگوریتم یوتیوب کمک میکنه که این ویدیو به فارسی زبانهای بیشتری نشون داده بشه. پس ممنون میشم که اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید. بعد اینکه من به خاطر مراجعین زیادی که داشتم تصمیم گرفتم این ویدیو رو بسازم و اصلا هم تصمیم ندارم که نظر شخصیم رو بخوام بگم که آیا مدارس خوب هستن یا بد. طبق تحقیقات جهانی دارم این مطلب رو خدمتتون میگم و این شما هستید که تصمیم میگیرید که آیا مدرسه خوب هست یا بد. نظر شخصیم هم این هستش که حتما مدارس میتونن خوب باشن ولی نیاز نیستش که ما اینقدر روی نوع مدارس و درس بچه‌ها و تاپ بودن نمره‌های بچه‌ها حساس باشیم. پس دلیل اصلی که من این تولید محتوا رو داشتم کمک کردن به بچه‌ها هستش. خیلی رنج میبرم وقتی میبینم پدر مادری اینقدر روی موضوع درس و تحصیل بچه‌ها تمرکز دارن بدون اینکه به استعدادها و توانایی‌های دیگه بچه‌ها توجه کنن. بریم با هم مزایا و خوبی‌های مدارس رو هم بررسی کنیم. اولین موردش افزایش مهارت‌های اجتماعی هستش. یعنی اگه بچه شما تو مدرسه‌ای باشه که بدونن این مهارت‌ها چقدر مهم هستن و بهشون آموزش بدن که چقدر عالی. ولی اگه حتی تو مدرسه‌ای داره تحصیل میکنه که خیلی هم به آموزش مهارت‌ها نمیپردازن، باز هم فرزند من و شما اونجا داره ارتباط بین فردی رو یاد میگیره، دوستیابی رو یاد میگیره، کنترل استرس یا کنترل خشم رو تو ارتباط یاد میگیره، تصمیم گیری و مهارت‌های مهم برای زندگی کردن رو داره یاد میگیره. ولی اگه توی خونه بشینه و با یه سیستم آنلاین بخواد درس بخونه، اصلا تو ارتباط و با آدما نیستش که بخواد مهارت‌های مهم رو آموزش ببینه. موضوع بعدی آموزش ساختاریافته است. یعنی که اگه من و شما تصمیم بگیریم بچه‌هامون رو توی خونه بهشون آموزش بدیم، کلی باید دنبال منبع تحصیلی بگردیم. ولی سیستم آموزش پرورش تو دنیا اومده یه سیستم ساختار یافته‌ای رو تدوین کرده، معلم‌هایی رو که بعضی وقتا بسیار متبحر هم هستند آموزش داده، کتاب‌های درسی مشخصن و ما بچه‌مون رو با خیال راحت به این سیستم میسپاریم. حالا بعضی وقتا
خیلی اون چیزی که ما میخوایم اتفاق نمیفته. ولی در هر صورت اگه ایدئالگرایی رو بذاریم کنار، یه سیستمی که کلی آموزش پشتش هست و تدوین شده و ساختارمند هست اومده برای آموزش بچه‌های من و شما. و تو تمام دنیا اگه نگاه بکنید، بچه‌های کلاس اول مثلا یه مفاهیمی رو در مورد نوشتن، خواندن، ریاضی و علوم که یه مفاهیم تقریبا یکسانی هست یاد میگیرن. تقریبا بچه‌های کلاس 4 و 5 در تمام دنیا یه مفاهیم شبیه همین رو و در کلاس‌های 11 و 12 هم همینطور. خیلی تفاوت بین اینها نیستش. پس به نظر من بهتره که ما بچه‌ها رو به این سیستم ساختارمند بسپاریم. مورد سوم پشتیبانی و رشد روانی هستش. خیلی از مدارس امروز توی دنیا مشاور و روانشناس رایگان در اختیار بچه‌های ما قرار میدن. پس اگه بچه استرس داره، اگه بچه کنترل خشم نداره، اگه بچه خیلی تنهاست، خیلی به خلوت خودش میره، خجالتیه یا مسائل دیگه ای رو معلم یا مشاور یا مدیر احساس بکنن، حتما مشاور اونجا به صورت رایگان با بچه ما ارتباط برقرار میکنه و کمک میکنه به فرزندمون. و خیلی وقتا هم معلمای بسیار باهوش و توانمند و مهربونی داریم که در کنار شغل آموزش حواسشون به بحث‌های روحی روانی بچه‌ها هم هست، ارتباط‌های خیلی خوبی میگیرن. کم نبودن دانش آموزایی که من باشون کار میکردم به عنوان مشاورشون و بعد متوجه شدم که این دانش آموز فقط به عشق این معلم شاید حتی زنده هست، اینقدر که مشکلات سختی توی خونه داشته. و مورد بعدی رشد فرهنگی و هویتی هستش. خیلی اتفاقای مهمی اینجا میفته وقتی بچه‌های ما درس تاریخ میخونن، اجتماعی میخونن، ارزش‌ها و باورها رو باهاش آشنا میشن. 2 تا از مهمتریناش که من نوشتم توی یاد داشتم که بگم خدمتتون، یکی احساس تعلق هست. وقتی بچه‌ها از تاریخ خودشون چیزی میدونن، حتی اگه تو کشور دیگه زندگی بکنن، یه احساس تعلق خاطری به اون فرهنگ دارن. خصوصا ما فارسی زبان‌ها با اون عقبه و پیشینه بالاخره درخشانی که داریم. و موضوع بعدی هویته. حتما این درس هایی که ما توی سیستم آموزش پرورش یاد میگیریم به تشکیل هویت ما که در سنین نوجوانی داره شکل میگیره کمک بسیار زیادی میکنه. مورد بعدی فرصت های ورزشی و هنری هست. خب تقریبا در تمام مدارس دنیا، حتی اگه خصوصی نباشن، تو مدارس دولتی ورزش و هنر حالا به صورت بیسیک هم آموزش داده میشه و خیلی وقتا استارت اولیه توی ذهن بچه‌ها برای اینکه استعدادهاشون رو پیدا بکنن از مدارس میخوره. مورد بعدی آماده سازی برای آینده هستش. یعنی اینجا محیطی هستش که بچه‌ها رو پرورش میده برای اینکه یا برن به سمت تحصیلات عالیه و رشد و شکوفایی و یا اینکه وارد بازار کار بشن و یه فن و مهارتی رو یاد بگیرن. مورد بعدی تقویت نظم و انضباط هستش که 3 تا زیر مجموعه داره. توی مدرسه به خاطر داشتن روتین، مسئولیت‌ها و قوانین و در مسئولیت‌ها پاداش و تنبیهی که وجود داره، بچه‌ها کم کم موضوع نظم و انضباط رو یاد میگیرن. حتی اگه توی خونه ما خیلی به این روتین‌ها و قوانین پایبند نیستیم، بچه ما مجبوره که توی مدرسه یه همچین چیزایی رو رعایت بکنه و به یه سرانجام خوبی خواهد رسید و دست آخر در این زمینه توانمند خواهد شد. ویدیویی داره بهتون پیشنهاد میشه که حتما اون رو ببینید. کمک میکنه به شما برای اینکه توی موضوع درس و هومورک بچه‌ها، تکلیف خونه‌شون خیلی خودتون رو درگیر نکنید و اونجا بهتون راهکار میدم برای اینکه این مشکل و معضل رو توی خونه حل کنید.